از طرف مثلا عموی عروس مثلا مبلغ 5 میلیون تومان، بعد یه دفعه داد میزنه مبلغ 5 میلیون، یه دفعه مردم گوششون درد بگیره. خب گوش بده، توجه کن، فان توجه کن. خب قبل از هر چیزی اگه آهنگی داری در مورد میکس و مستر شک داری میتونی برای من بفرستی از طریق کانال تلگرام پایین، لینک منو بگیر، به من پیام بده، برای من کارو بفرست و به قول یارو مشاوره رایگان بهت میدم، برید با هم صحبت میکنیم ببینیم کارت در چه حاله، کیف کنی. 2 یعنی کمک از دستم بر بیاد، دوست دارم انجام بدم در مورد کارت. این 1. 2 اینکه جلوتر پلاگین معرفی میکنم که لینک دانلودش هم باز همون تو کانال تلگراممه. بریم سراغ آموزش. سلام، امروز میخوام یکی از تکنیک‌های خفنی که قبل از کمپرس کردن ما باید پیاده بکنیم و با هم مرور بکنیم. این تکنیک بعد از چند سال به تور من خورد و خیلی خوشحالم از اینکه این تکنیک رو یاد گرفتم و کاری که من سالها دستی انجام میدادم الان با این تکنیک میتونم خیلی سریع انجامش بدم. قبل از هر کمپرس شما باید این ویدیو رو قبلش دیده باشی. قبل از هر کمپرس باید قبلش دیده باشی. این چی؟ اوکی، من حالا بذار یه نمونه، من یه جای دیده بودم خیلی این نشون میداد. کجا بود؟ فکر میکنم اینجا بود. اینجا بود که میکنیم نمیدم عقب تو میکشم. آره مثلا اینجا ببین، مهمه برام از اینجا گوش بده. میکشم تعصبشو، مهمه برام سرش بس که میکنیم نمیدم عقب تو میکشم تعصبشو. ببین الان اولین پلاگینی که میخوایم بذاریم اصلا بحثم سر همینه الان که ببین اینجا مثلا میگه میکشم تعصبشو، نمیدم حقو بزو، بس که میکنیم نمیدم حقو به تو میکشم تعصبشو. این میکشم خیلی افت داره، ببینید میاد پایین. من امتحان کردم 2 تا کمپرسور گذاشتم، 2 تا 3 تا کمپرسور گذاشتم، کمپرسورایی که هر کدوم بذار مثلا فقط کمپرسورا رو روشن کنم، هر کدوم حالا اونایی که نمیدونن کمپرسور چیه فداشون من بشم، چاکرشون هستم، الان بهشون توضیح میدم. قراره که بالا بلندی های زندگی و صدا رو کنترل بکنه. حالا ببینیم مثلا بس که میکنیم هر کدوم این تا 8 9 دی بی داره میگیره، این تا 3 دی بی داره میگیره، اینم تا 3 دی بی داره میگیره، یعنی خیلی، یعنی تقریبا تا 12 دی بی داریم ما اینجا کمپرس میکنیم. ولی باز این کلمه که افت میکنه اینجا میکشمی که میگه بعد از نمیدم نمیدم حقو به تو میکشم تعصب. ببین این میکشمه باز یه کوچولو اگه بخوای با موزیک حال بکنی اونجا یه لحظه افت میکنه و انگار اصلا شنیده نمیشه. مهمه برام سرش همین برام هم همین مهمه برام خیلی داره کمپرس میشه. باید این بالا بلندی های زندگی هموار بشن ولی نمیشه به خاطر اینکه داینامیک کار خیلی زیاده. مثلا بعضی وقتا ما میام چیکار میکنیم میگیم آقا این یک کلمه رو من اینجوری کاتش میکنم، اینجوری میکنم، از این کارا میشه کرد دیگه، مثلا این یکم اینجوری ولومش بیشتر میکنم. حالا گوش بدیم. نمیدم عقب تو میکشم تعصب. خیلی باحال، درسته؟ قشنگ شنیدش. نمیدم عقب تو میکشم تعصب. میکشم قشنگ اومد بالا تو چش. حالا ما اگه بخوام همه رو اینا رو بشکافیم هی اینجا خیلی میشه که، درسته؟ یا مثلا جلوی دادها رو بگیریم، اونایی که خیلی داد بود، مثلا اینجا داد زد اینجا داد زد، اینا رو بگیریم بریم دادگاه دادرسی کنیم، یعنی به دادا برسیم، اینا رو کمش بکنیم. مثلا این داد اینجا رو بگیریم کمش بکنیم و اینم بعد نیست، بعد میتونیم همه رو با هم حالا یکم باز بیاریم بالاتر. آره اینم میشه ولی بازم این خیلی حرکت دستی مانوئل و بسیار سخت هستش و زمانبر، پروژه بسیار زمانبری. حالا پیشنهاد چیه؟ من خیلی سرچ کردم، تحقیقات کردم در موردش، رفتم تو خونه های اعتیاد نشین، اینا به هر حال خیلی تحقیقات صورت گرفت و متوجه شدم که یک پلاگینی ما نیاز داریم. آها جالب، میخوام اینو بگم، بذار دارم حرف میزنم، اینکه اگه ما کمپرسور هم زیاد استفاده بکنیم صدا همونطور که مستحضر هستید اسکواشت میشه، یعنی صدا له و فشرده و یه جوری جری میشه، جر میزنه، جلیقش در میاد. خب چیکار کنیم برای اینکه بازم ما یه بالانس خوبی داشته باشیم، همه کلمه خوب شنیده باشن، بدونید که اینجوری جلق صدا در بیاد. هرچند ما دوست داریم یه کوچولو جلق صدا هم در بیاریم، ما حال میده، یه جوری یه افکت خاصیه، صدا یغور میشه، اینجوری هیکلی میشه، خوبه. ولی دیگه نه اونقدر دیگه. خب اوکی، حالا میام چیکارش کنیم؟ ببین من چی کشف کردم بعد از تحقیقاتی که توی جوامع انواع مدل نشین ها. بذار اولین کمپرسورها رو خاموش بکنم. ببین اولین کاری که کردم من چیه، این 2 تا لاین وکالمو که حالا 1 و 2 جی با هم میرن جلو، با هم اینا سند شدن توی یه چیزی، بذار این اصلا بیارم بالا چه پایینه، توی گروپی به نام وکال
اینجا افکت میدم به هر دوتا اینا امان، ولی روی اینا هیچی نیست. یه دونه یه چی هست که الان میخوام راجع به این صحبت بکنم که همین چیه. اینجا هم باید بیاد تو پایینی. اسمش گین رایدره. گین رایدر 2 و 3. برای بعضیا 2 کار میکنه، انگار یکی باگ داشت. برای من 2 باگ داره. 3 برای دوستم 3 باگ داشت 2 کار میکرد. مهم نیستش. حالا کاملا هم از لحاظ ظاهری شبیه همن، هیچ فرق نمیکنه. میخوام بریم امروز یه چیز جدید بهتون نشون بدم، کیف کنیم با هم. واقعا من عاشق این کاری که پلاگین میکنم. از همینجا مثالو میریم، بعد رو کلش اعمال میکنم. گین رایدر چیکار میکنه؟ الان رو لاین اولی هستم، فقط رو لاین شماره 1 که همینجا میگه که کشم تعصبشو مهمه برام سرش بس که میکن. اینجا اوکی، موسیقیش هنوز خامه ولی یه انرژی خاصی داره. حالا این چیکار میکنه؟ این همون کمپرسوره، فقط با این تفاوت که ولوم رو کم و زیاد میکنه. یه وکال رایدر داشتیم قدیم وکال رایدر توی ویو. اینا اونایی که دیدن ببینن، اونایی که ندیدن هم ببینن. اینم کارش همینه. حالا من اگه گوش کشم تعصبشو ببین چیکار میکنه، همراه با داد وکالیست کم و زیاد میکنه خودشو. فست بذارم. کشم تعصبشو مهمه برام کشم تعصبشو مهمه برام سرش بس که مثل کمپرسور. اصلا ولش کن، بحث عوض کن. مثل کمپرسور. اوکی. حالا گین رایدر یک کارای باحال. من یه ست خیلی تلاش کردم، یه ست باحال چیدم، بگیرید نوش جانتون. اینو یه 3-4 دی بی میاری بالا، اینو یه 3-4 دی بی میاری پایین. اوکی. چی ان اینا؟ رنجه. الان بهتون توضیح میدم اینا چیه. فقط اون چیزی که من چیدم، نویز لول و اینا زیاد مهم نیست، چرا که هست. نویز لول میتونیم کم پایینتر فعلا بیاریم. و یه سنسیتیویتی داره که گفتم یعنی سرعت عملشه، فست. و یه تارگت لول داریم که میخوام بدیم رنج نهایی وکال ما رو چند دی بی بشینه. اینم مثلا میگم آقا 15 دی بی 16 دی بی. اینم من فکر شده است برای من. معمولا جواب میگیرم بین بسته به بلندی این ویو داره. بعضی وقتا دارم رو یه چیز اینجوری وکال شده کار میکنم، این میزنم میبینم خوب کار نمیکنه، مجبور میشم اینو یکم بیارم پایینتر، چون سطح ولوم تا پایینتره. حالا این اصلا ولش کن، خود درگیری رو نکنید. الان جلوتر توضیح میدم مثلا داستان تارگت لول چی. بذار برسیم. این چیکار میکنه؟ این همون کمپرس فلان اینا انجام میده با یه تفاوتی. میتونم من اینو رایتش کنم روی ولوم. اون الان دیگه داریم با اتوماسیون هم آشنا میشیم. تحمل کنید، یک ویدیو طولانیه، میخوام اینجا با هم یکم زندگی بکنیم و یه چیز خفن یاد بگیریم. اوکی. میذاریم روی رایت. خوب گوش بده دوست عزیز. میذاریم روی رایت و رایت خود این لاین یا رایت اینو روشن میکنیم و اینو من پلی میکنم ببین چه اتفاقی میفته. میکشم تعصبشو مهمه برام سرش بس که میکنیم نمیدم عقب تو. میکشم تعصبشو رفیقم حرف که میزنه دیگه نمیکنم توجه به تو. میکشم تعصبشو نمیخوام بیشتر برم. اوکی. حالا رایتو خاموش میکنیم و اینو میذارم رو حالت رید و چیزی که خودش رایت کرد، یعنی رایت نوشت رو رید کنه، بخونه این کد رو. این کد چیه؟ این اتوماسیونه. همه ان شاءالله میدونیم اتوماسیون چیه دیگه. یعنی یک دستور متحرک، معمولا هم برای ناب ها هست. آقا ولوم اینجوری تون کم و زیاد بشه، یک دستور. برو ولوم نمیدونم هر چیزی که اینجوری میشه کم و زیاد بشه رو میتونیم ما بگیم که تو راه اینجا کم بشه و اینجا زیاد بشه. یک دستور دیگه. آقا تو راه برو نونو بده به اون، داره میای ماستو بگیر بده به اون. یه دستور دیگه. یک چی میگن کروکی ماننده، داریم کروکی میکشیم. حالا این داره ولومو زیاد میکنه. ولوم خود لاینو نه، خود این یه ولومی داره. ولوم این مثلا فکر کن اینو یک آیدلگرن. میکشم تعصبشو مهمه برام اینجا نشون نمیده کدومشه. اصلا قرارم نیست نشون بده، ولش کن. خطش نمودارش اینجا نشون میده. این نمودارم یکم پیچیده است، نمیخوام واردش بشم. پیچیده نیست دیگه. اون خروجیمون اون قرمز است، ورودیمون آبی است. اینجا خیلی کوچیک ریز خوانا نیست. بگذریم. خب ببین اونجایی که داد زدم خیلی خوشگل و خیلی زیباست. اونجایی که داد زدم ولومو کم کرد، اونجایی که دادم کم شد ولومو داد بالا، عین کمپرسور. اونجایی که داد زدم ولوم کم شد، اونجایی که یواشتر گفتم ولوم. آقا فکر کن تو عروسی نشستی، تو رو گذاشتم پشت دستگاه آمپلیفایر، یکی داره میگه آقا مثلا از طرف مثلا عموی عروس مثلا مبلغ 5 میلیون تومان، بعد یه دفعه داد میزنه مبلغ 5 میلیون، یه دفعه مردم گوششون درد میگیره. خب گوش بده، توجه کن، فان توجه کن. تو رو میذارن این پشت میگن آقا این داره همینجوری حرف میزنه، اعلام این هدیار میکنه، یا مثلا هر چی اصلا شومنی میکنه، داره حالا فان هر چی، هر کنسرت اصلا خواننده داره داد میزنه میخونه، مهم نیست. مثال من فان بود که هم دیگه رو کچاپ کنیم بگیریم. شما هر جا این
شومن داد زد سری صدا رو بیار پایین، گوش مردم اذیت شد. و هر جام که داره آروم حرف میزنه مردم نمیشنون، اینو بده بالا بذار مردم بشنون کلمه رو خیلی آروم گفت. این داره همین کارو میکنه، کاری که کمپرسور هم میکنه، اصلا کار بس همین، اصلا ولش کن. حالا اینو داره رایت میکنه، این یه کده من دادم به کیوبیس این کدو که دیگه تو راه همین کارو میکنه. با این رایت رو با این انجام دادم. رنج گین چیه؟ حالا دیگه داره معنی میده یه چیزی. رنج مین رنج مکس، یک رنجی رو میگم از صفر چقدر یه دفعه بیام تا پایین موقعی که داد زد. 4 دیبی بیشتر کم نکن. من گفتم 4 دیبی بیشتر، چون اگه دیگه خیلی باز بیشتر طرف داد زد من با کمپرسور جلوشو میگیرم. توی آقای گین رایدر که اینجا گین می‌نویسی فعلا در حد 3-4 دیبی. ببین یه چیزا بگم، الان من مثلا میبینم اینجا داد زد این یارو، میخوام اینو کنترلش کنم با دست، معمولا یه 2-3 دیبی بیشتر کمش نمی‌کنم دیگه نمیام خیلی اینجوری کنم، اگه چون کمپرسورم میکنم دیگه، خب کمپرس میکنم دیگه. ببین مثلا اینجا الان خیلی ضعیف این کلمه، مثال میگم اینو یه 2-3 دیبی میارم بالا، بیشتر که نمیارم، بالانس میشه. خب پس منم بر همین گفتم اگه داده یه 2-3-4 دیبی کم کن، اگه آرومه یه 3-4 دیبی زیاد بکن، بیشتر نه. اول باز میکنی فکر کنم عددش خیلی زیاده، شما زیاد نذارید. همون من پیدا کردم این رنجا باحاله، دور و بر 4 باحاله. و این کم سنسیویتی سرعت عمل اینه که چقدر تون دست، مثلا تو فکر کن ولومو کی چقدر تون این بالا پایین بشه. اگه من اینو بالا میبردم این خیلی نرم بالا پایین میشد. خب برای پاپ اونا مثلا خواننده‌ای که نرم داد میزنه میاد، من یکم سنسیویتی رو میارم بالاتر، رپ تونتر میارم پایینتر، برای اینکه جا نمونه یه سری جا از کلمه باید سریع عمل بکن. تارگت لول میگه لول نهایی چند باشه، اینا همه اینا چقدر بالاتر و پایینتر باشن. من اینو حدودا یه جای پیدا میکنم میذارم که این خوب با ولوم با وکال بالا پایین بشه. الان دقیقاً خوب بالا پایین شد، اینجا اومد پایین، آروم شد اومد بالا، دوباره پایین. اگه این یک کم بالاتر بود این کلا میل به بالا داشت. ببین بذار اینم بگم تارگت لول مهمه. اگه این یک کم مثلا عددو میذاشیم رو اینجاها، حالا ببین چوری کار میکرد. کشم تعصبشو مهمه مثلا کار نمیکنه. بذار یکم بیارم پاس پایینتر. کشم تعصبشو خوبه. این یه دادو گرفت ولی بقیه هنوز بالا هن. من میخوام یکم بیشتر کار. ببین یه رنجیه. اگه خیلی کم کنم کشم تعصبشو مهمه همه رو چسبیده بکن. پس یه جایی شما باید اینجا پیدا کنی دور و بر هم 20 لینا هستش. اگه ویو چیزه ویو این شکلیه کشم تعصبشو مهمه برام. الان جایی که من نفس رو قطع کردم اومد بالا. خب اینجا واقعا هیچی نبود اومد بالا. نه میخوام کلمات رو بازی کنه. مهمه برام سرش بس. خوب بود اینجا، خوب بود برام ولی بازم من میگم یکم بیاد بالاتر. مهمه برام سرش بس که میکنیم نمیدم عقب به تو میکشم تعصب. تمام شد رفت. میدم عقب. مثلا خاموش. بعد اینجا رایت رو خاموش کن بذار رو رید. مهمه که بذار رو رید دوباره رایت نکنه. میدم عقب به تو میکشم. دقیقاً همین می‌خواستم. عقب تو رو یکم کم کنه، میکشم یکم. اول صحبتمون بود که ضعیفه، اینو یکم بیاره بالا. بعضی جا هم نیازه که مثلا خود ادیت دستی شاید نیاز باشه بزنی. من نمیزنم. مثلا این چیه مثلا بعد بگذم زیاد مهم نیست. میکنیم نمیدم عقب به تو میکشم تعصب. ببینید میکشم و برای من نرم از اینجا که داره نم نم وکال صداش میاد پایین، اینم نم نم داره صدا رو میاره بالا. یه بالانسی باحالی. اوکی. گین رایدر خیلی باحاله بچه‌ها. اینم تارگت لول حدودی مشخص کردم، مثلا دور بر 15 داره یه همچین رفلکسی کار میکنه. رنج فلان دیگه هیچ چی دیگه رو دست نمیزنم. حالا با این تفاصیل اگه من تفاصیلم قشنگه. با این تفاصیل حالا بریم بحث اولیه که من گفتم آجی کمپرسورها روشنه، بازم اون کلمه خوانا نیست. همین الان ببین چقدر خانه یک دستر شد، اصلا کمپرسور خاموش. گوش بدیم کار ببین چقدر یک دستره. مهمه برام سرش بس که میکنیم نمیدم عقب به تو میکشم تعصبشو رفیقم. انگار داریم کمپرس شده یک دست میشویم. اون بالا پایینه خیلی کم شده چون داریم 8 دی بی داینامیک رنج وکال رو داریم، 4 دی بی منفی 4 دی بی مثبت داریم، 8 دی بی ما اینجا بازی میکنیم. این خودش یک کمپرس حرفه‌ایه. حالا اینجا یکم عجب شد انقدر استاپ پلی کردم. اینو رایتش استاپ پلی. این از اول باید یه دور بزنم رایت بشه، شما باید زحمت بکشی. آها حالا دیستم بگم اینجا حالا یه بحثی شد. من اینو سندش کردم، بذار اینو کوچیک‌ترش کنم، سندش کردم به این گروپ. و اگه هم شما سندم نکنین تمام پلاگینایی که میخوان کار کنین رو بعد از این بذارین، یعنی اول ولوم مساوی بشه بعد کاراتون رو بکنین. حالا میتونستم یه اکوالایزر قبلش انجام بدم، مثلا یه قبلش بگم آقا مثلا اینجا اینجوری کات بشه، زیاد مهم نیست. ولی کمپرسور اینا دیگه حتما بعد این میذارم.
اولین چیزی که میذارم گین رایدره، یکم بالانس میکنم، بعد باش کار میکنم، بعد یعنی اینجا EQ میذارم، بعدی اینجوری ترتیب مهمه. من چون اصلا اینو سند کردم به این، تو این فقط گین رایدر دادم، وکال بالانس کردم، دادم به گروپ اونجا دارم کارشو میرسم. خیلی ساده است. اینی که شما بعد از این، یعنی هر چی که اینجا میذارم در واقع دارم اینجا بعد از این میذارم. گروپ میدونین چیه دیگه، اول لاینه بعد وصل میشه جای دیگه. پس اول این افکتایی که اینجا روی این لاین اعمال میشن، بعد سند میشن گروپ، بعد تازه اینا اعمال میشن. حالا خب من اینجا دیدم یه بالانسی حال داد به من، کمپرسور خاموشه. بله چیکار میکنم؟ همینو این گین رایدری که روی این گذاشتم و F3 میزنم، این اصلا از این پاک میکنم. همین با این تنظیماتی که پیدا کردم بلند میکنم، با آلت راست کلیک کپی هم میشد، راست کلیک کپی، مثلا تو راست بغلی راست کلیک پیست. خب این گین رایدر با این تنظیمات دست خود این را گین رایدر بلند میکنم، میندازم با آلت کپی میکنه دیگه، پاک میندازم تو پایینی. حالا چیکار میکنم؟ هر دوتا رو باز میکنم، گین رایدر اینم باز میکنم، اینم باز میکنم. بعد آمادن W اینو روشن میکنم. اگه توی با این نرم افزار دیگه کار میکنین، یه جوری پیدا کنین که چطور گین رایدر رایت میکنه. ما تو کیوبیس اینجوری رایت میکنیم. حالا دیگه یکم بحث اتوماسیون، اینو هر پلاگینی یه جوری خاص خودش کار میکنه. کیوبیس خیلی ساده است، W میزنی و مثل مؤدب شروع میکنه رایت کردن. اینم میذاریم رو رایت، میگم آقایی که من تنظیماتتو ست کردم آماده، هی حاضر. بعد پلی میکنم، یه بار کل موزیک میذارم بره، کل موزیک این برای من رایت بکنه. الان میریم همین کارو بکنیم. اصلا با موزیک باشه که حالا من نمیخوام بذارم شما گوش بدید خسته بشید، ویدیو رو کات میکنم. اولشو ببینیم. یا محسن امسی دستتو خوندم نگی سیس برام، اگه هیتری بگو بدم کار هیت برات، کل شهر رو بگردی لول ما نیست الان، هر جا بری موزیک ما رو میدم پیش. اوایلش کلا بالا کار کرد، کاسبامونم با لولن سر خودشون، چون بالا پایین بود. نمیارن واسه گرم بیرون از اینجا، همه تو بیزنسم واسه شکم، منم دارم رپ میخونم اینجا واسه دلم. یا موزیک. خب بعد از اینکه رایتمون تموم شد، W رو خاموش میکنیم، این خیلی مهمه. گین رایدر رو باز میکنیم رو حالت رید، لاین بالا گین رایدر رو حالت رید. تموم شد و رفت. این چیزی که نوشتیم و الان میخونه. الان کارو گوش بدیم، کارو کاملا بالانسه، یعنی در حد توانش، در حد همین چند دی بی که ما گفتیم. ببین نگاه میکنم ببینم به اندازه کافی پایین گذاشت، مثلا افت داشتیم یه سری جا، ببینیم بالا جایی که داد زد خوب آورد پایین. خب یه کاری ما باید اینجا بکنیم، خوب دقت بکنین اینجا رو. تمام اینا رو میگیرم، با این کارم میتونم راست کلیک سلکت آل ایونت، تمام اینا رو میگیرم، اینجوری هم میتونم زوم میکنم، یه جایی از وکال رو پیدا میکنم، مثلا اینجا، حالا فرق نمیکنه، یه جایی که از یواش یه دفعه داد زد، یه کلمه یه دفعه داد، مثلا اینجا آروم بود یه دفعه داد زد. ببین من داد من هنوز نیومد، این ولوم آورد پایین. اینجا کجا؟ این بالا سر این دقیقه نفس من، این داره نفس منو کم میکنه. بعضی وقتا این نرم افزار با یه کوچولو دیلی کار میکنه، بسته به سی پی یو و نمیدونم چی، یه وقتایی با یه دیلی کار میکنه. من همه اینا رو میگیرم. الان ببین میخوام جای دیگه هم چک کنم، این یه دونه نمونه، یه نمونه دیگه هم ببینیم بد نیست. مثلا دیگه کجا یه دفعه داد زد، اینجا مثلا ببین این دادی که اومده برای اینه، ولی موقعی اعمال کرده که اینجاست، تو هوای بین این کلمات هستیم. شاید اصلا داره بد کار میکنه اگه این حالت رهاش کنم. معمولا میگم با یه تأخیر. الان اینم همین، من چاقترینم اینجا لاغرتره، ولی این داره اینجا میکشه پایین. اینجا کجاست؟ موقعی که بالا خط نگاه کنین، من اینجا داد زدم، این برعکس داره، موقعی که داد زدم میاره بالا. گفتم هیچ ایرو، فقط بحث دیلیه. من یک کم اینو میارم اینورتر، همه رو گرفتم یک کم آوردم اینورتر. چیکار کردم؟ اینجا همه رو گرفتم یک کم آوردم اینورتر، در حد 50 میلی ثانیه. حالا همه اینا درست شد. دقیقاً اونجایی که نفس آورد بالا، اونجایی که داد آورد پایین. ببین دقیقاً اینم اینجا بود، هنوز داد شروع نشده، آورد بود پایین. نمیخواستم که بذار داد شروع بشه، فقط بحث این که بنده خدا یک کم تأخیر داشت، آوردم اینورتر. ببین حالا موقع داد آورد پایین، موقع هوا آورد. حالا هر جا رو میخوای نگاه کن، ببین داره درسته. اینجا مثلا نگاه کن، دقیقاً داره داد، مثلا بازم جا داشت انگار یکم بیارم. بیا تمام شد رفت. این شد ست. حالا گوش بدی کارو، میبینی انگار خودش کمپرس شده. رفیقم حرف که میزنه دیگه نمیکنم توجه به تو، میکشم تعصبشو. بدونی که هیچ کمپرسوری روشن باشه
همه خاموش. چقدر این کلمه میکشمی که اول نگرانش بودیم، ببین چقدر خانه اینجا هم هست که میکنیم نمیدم عقو به تو میکشم تعصبشو. درسته؟ من کمپرس بشه دیگه فکر کنم کامل میکشم خانه بشه. این 3 تا کمپرسورم روشن میکنم که میکنیم نمیدم عقو به تو میکشم تعصبشو. خیلی قشنگ اصلا میکشم از بقیه زد بالاتر. که میکنیم نمیدم عقو به تو میکشم تعصبشو. راضی؟ بگو راضیم. کامنت بذار راضیم. خب خیلی ساده. یه سری جا شاید نیاز بشه باگگیری بشه، یعنی یه باگگیری که اول در کل معمولا اصلا بدون که فکر بکنم سلکت آل میکنم، یه قله رو پیدا میکنم، مثلا اینجا بود دیگه، قله رو پیدا میکنم میگم این داد اینجا بود، یکم همیشه دیلی داره، این دیلی داره که برعکس زودتر عمل میکنه. یک کم میکشم اینور، موقعی که اومد داد زد ولوم اومد بالا، ولتاژ اینم همین، این خط مساوی این داده من بشه. تمام شد رفت. خب حالا یه کاری میخوایم بکنیم، کمپرسور رو روشن کنیم، ببینیم قبل و بعد از این عمل رو ما ببینیم که دماغ این وکال چه شکلی بود. ببینین الان مثلا اولین کمپرسور رو روشن میکنم. اگه این نباشه یعنی چی؟ یعنی همه رو بگیر و مثلا پاک کن، صفر. یه جای وکال مثلا همینجاست. خب ببینیم کمپرسور چطور رفتار میکنه. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. اینجا فکر کنم بهتر باشه. قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا. ببین یکم حالا کمپرسور بزرگتر کنم، نظرتون چیه؟ میدیوم لارج. اینقدرم نه. ببین قدرت رابطم اینجاها نزدیک 2 دی بی 3 دی بیه، اینجا 3 6 9 دیگه، بعدش میاد تا 6. قدرت رابطم با رب بعدش تا رپ با رپ زیاده اینجا دیگه تا نزدیک 8 دی بی میره، اینجا هم زده 8. قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میریزم. دوباره یه افت داره اینجا. خب اوکی، حالا بعد از عمل قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقتا میریزم تو خیلی باحال. اون بزرگه کور رفت اصلا. قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقت. این خود معجزه است دیگه، به شکل حالا الکترونیکی در اومده. قدرت رابطم با رب زیاده بعضی وقت. ولوم کم نشد، یعنی اگه کم میشد پس اون اولیه داره 3 دی بی میشه، هنوزم داره 3 دی بی کمپرس میشه. ببین این موقعی که هیچی نباشه قدرت رابطم با مثلا این اولش دور برسه، بعد این داد میزد میومد بالا، حالا با این حرکت این اومد پایین دیگه، داده از بین رفت. اولش همون 3 دی بی رو میکنه. قدرت رابط ببین اولش همون هست. قدرت رابطم با رب زیاده با رب زیاده خیلی 3 4 دی بی اومد پایین، یعنی الان خیلی رنج بره همین 2 3 دی بی دور و بر همین میره. الان من با یه کمپرسور میتونم این وکال رو جمع بکنم، به جای اینکه 5 تا 3 تا کمپرسور جفت هم بذارم، که اونم باز یه تکنیک خاص خودشو داره. من معمولا یه کمپرسور یه گن رایدر میذارم برای وکالایی که خیلی اینجوری میشن. خیلی باحال. دوباره نگاه کن، یه جای دیگر نگاه کن. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا بودیم تازه رسیدیم با سفینه به زمین. همه از تقریبا 1 دی بی تا 3 دی بی، نهایتا 4 دی بی اینجا. خب حالا اینا اگه نباشن، با ارزش مثل اولین کلمه تا 8 دی بی رفت. با ارزش مثل کتیبه یه گنجیم، فضا 7 دی بی. خب بد نیست. منظور این که کمپرسور داره خیلی و این ممکنه صدا رو، کمپرسور هم یه جوری رفتار میکنه صدا رو فشرده میکنه دیگه، یه جوری تا یه جای خوبه. خیلی پرتابا رو نمیتونه خوب دیگه زیاد بخواد بگیره. کم به نظر من خودم قبلا اینو حرکت ها رو با دست انجام میدادم برای اینکه بتونم کاری کنم کمپرسور من زیاد اینجوری نشه. این شد الان اتوماتیک. پس اینجا ما دیدیم چطور رو کمپرس. به ما میگم بکس قبیله قدیم برو بازی با ما. رول روشن. به ما میگم بکس قبیله قدیم برو بازی با ما باید بدن هزینه سنگین. خیلی کنترل شده. حالا با یه کمپرسور ساده من اینو یکم مچش کنم، یا مثلا اینو یه کوچولو کنم. به ما میگم بکس قبیله فقط پیکا رو بگیره، یه کمپرسور دیگه بذارم که 3 4 دی بی بازی کنه، کل وکالو یه موومنتی داشته باشه. من این وکالو جمعش کردم. چطور بود؟ خب دوستان مطلب رو گرفتیم. قبل از اینکه کمپرس بشه، اگه داینامیک کار خیلی بالاه، بهتره که یکم با دست کنترل بشه. حالا اگه گین رایدرت کار نکرد به هر دلیلی، یا نتونستی دانلود کنی نصب کنی به هر دلیلی، یا نمیخوای اونقدر وقت بذاری با گین رایدر، یه کار سادهش اینه که البته این وقتش شاید بیشتر وقت بگیره ولی ساده است، اینه که این بالا خودکار رو میزنی. حداقل اونایی که قله های خیلی بزرگ و
اختلافا رو با دست کم میکنیم. مثلا این پایین میذاری پایین بمونه، ولی این قله، حالا مثلا من در درستش اینه که از اول کار شروع کنیم، حالا دارم وسطا میام جلو، مثلا این خوبه بمونه، این دوتا قله رو جلوشو میگیرم، میگیرم اینو میارم پایین، اینجا رو میارم بالا، اینجا رو دوباره میارم پایین، اینجا رو باز بیشتر میارم پایین، اینجا رو نم میارم بالا سر جای خودش. این دارم نقاشی میکنم ولوم دلخواه خودمو. اینجا باز پایین تر، اینجا پایین. ببین کار حدودا داره یه دست صدا میده، یه دست صدا نداره، درسته؟ داره یه دست صدا نداره، داره یه دست صدا میده. گیر کرد لوپم. ببین چقدر باحاله، مثلا این همونجا موند ولی این چقدر بهش نزدیکتر شد. درسته؟ اول چجوری بود؟ مثلا اینجا بود، اینجا بود، بعد چی شد؟ اینجا. حالا مثلا میتونیم یه کاری بکنیم، همه‌شو میتونیم اینجوری بدیم بالا. حالا اگه بدیم ندیم زیاد فرق نمیکنه. اگه رو همه اعمال بکنیم دیگه اون با ترشولد کمپرسور رو میتونیم انتخاب بکنیم. منظور این که اینا فقط مهم اینه که اینا به هم نزدیکتر بشن. حالا ولوم دیگه با خودتون. درسته؟ پس این هم یه روشه. پیشنهاد اینه که حتما قبل از کمپرس اگه داینامیک خیلی بالا پایینه خودمون یکم کنترلش کنیم و همه رو به دست کمپرسور نسپاریم، چرا که خیلی کمپرس شدن صدا ممکنه صدا رو بد شکل بکنه.